این پیکر سجاد قلمدار حسین است، عباس علی سید و انصار حسین است، عباس علی سید و انصار حسین است، عباس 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 علمدار حسین است، عباس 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 علمدار حسین است، عباس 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 علمدار حسین است. فریاد که خم قامت شای شهدا شد، فریاد که خم قامت شای شهدا شد، دست از بدن حضرت عباس جدا شد، دست از بدن حضرت عباس جدا شد. عباس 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 علمدار حسین است، عباس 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 علمدار حسین است. ای قد تورنا آقا مونس دلها، ای قد تورنا آقا مونس دلها.